بیگمان این قرآن را در شب قدر نازل کردیم. و چی چیز تو را آگاه ساخت که شب قدر چیست؟ شب قدر بهتر از 1000 ماه است. در آن فرشتگان و روح به اجازه پروردگارشان برای هر کار فرود می آیند و از همه چیز سلامتی و آرامش است. این حالت تا طلوع بامداد دوام دارد. برای شما نکاح مادران شما، دختران شما، خواهران شما، عمه‌های شما، خاله‌های شما، برادرزاده های شما، خواهرزاده های شما، مادران رضایی شما، خواهران رضایی شما، خشوهای شما، دختر اندرهای شما که در آغوش شما پرورش یافته اند و از آن همسران شما پیدا شده اند که شما از آن همسران کام گرفته اید حرام است. اما اگر شما از همسران خیش کام نگرفته باشید، به نکاح گرفتن دخترانشان بر شما گناهی نیست. نکاح زنان آن پسران شما که از پشت شما باشند و به نکاح گرفتن 2 خواهر در عین وقت نیز حرام است، مگر آنچه در گذشته مرتکب شده باشید. بیشک خداوند آمرزگار و مهربان است. همچنان بر شما نکاح زنان شوهردار حرام شده است، مگر آن زنانی که به حیث اسیر جنگی مالک ایشان شده اید. اینها حکم خداست بر شما. جز اینها نکاح دیگر زنها همه برای شما حلال است، در صورتی که مهرشان را بپردازید، آنها را به نکاح درآورید و از زنا خودداری ورزید. و چون از زنان کام گرفتید، پس مهرشان را به حیث یک فریضه بپردازید. بعد از تعیین مهر بر شما گناهی نیست در آنچه با رضایت کامل درباره تغییر بعد از تعیین مهر به آن توافق کردید. حقا که خداوند دانا و صاحب حکمت است. اگر کسی از شما توان آن را ندارد که زنان آزاد پاکدامن مسلمان را نکاح کند، می توانید از دختران پاکدامن کنیز به نکاح بگیرید و خداوند به ایمان شما داناتر است. شما از یک دیگر هستید، چی برده باشید و چی آزاد، همه بنی آدم هستید. کنیزان را به اجازه مالکانشان نکاح کنید و مهر آنها را به وجه مناسب بپردازید، در حالی که با عفت باشند و به فحشا متوسل نشوند و نه هم دوستان نهانی داشته باشند. و چون در قید نکاح در آورده شدند، اگر به فحشا پرداختند، مجازاتشان نیمه مجازات زنان آزاد است. این اجازه نکاح کنیز برای کسی از شماست که از فجور بترسد و اگر صبر کنید، این برای شما بهتر است و خداوند آمرزگار و مهربان است. خداوند می خواهد که برای شما روش‌های کسانی را که پیش از شما بودند روشن کند و نشان بدهد و شما را ببخشاید. خداوند دانا و صاحب حکمت است. خداوند می خواهد که توبه شما را بپذیرد، ولی کسانی که از شهوات پیروی می کنند می خواهند که شما بسیار منحرف شوید. خداوند می خواهد